مسئله 1.50. توی این مسئله یک پلیت رو داریم که انتهاش سوراخ داره و این پلیت توی یک بلوک بتونی قرار گرفته و با یک کابلی که بهش وصل شده در حال کشش هست. میگه اگر ضخامت پلیتمون 1/4 اینچ باشه، ضخامت پلیت، و قطر سوراخ 3/4 اینچ باشه، قطر سوراخ 3/4 اینچ باشه، اگر تنش نهایی توی پلیت فولادی 36 مگاپاسکال باشه، 36 کیلو پی اس آی باشه و تنش بین پلیت و بتون 300 پی اس آی باشه، حالا اگر که نیرویی که داره وارد میشه 2.5 کیلو پوند باشه، با در نظر گرفتن آ و بی، این ابعاد اندازه پلیت، ضریب اطمینان این سیستم رو حساب کنید. خب برای محاسبه ضریب اطمینان اولا اطلاعات رو راجع به پلیت داده و راجع به حد سطح تماس بتون و پلیت داده. پس ما این دو تا نقطه یا دو تا قطعه رو بایستی تجزیه تحلیل بکنیم. اول میایم سراغ پلیت. پلیت اگر قرار باشه ببره، از محل سوراخ بریده میشه. پس من میتونم تنش این قسمت رو بنویسم سیگما برابر با پی به آ و تنش این قسمت رو محاسبه کنم. نیرویی که داره وارد میشه 2.5 کا آی پی اس یا کیلو پوند، 2.5 ضرب در 1000 تقسیم بر مساحت. خب مساحتی که اینجا وجود داره به چه شکلی هست؟ ما اینجا یک مساحتی داریم که از داخلش یه دونه دایره خالی شده یا قطر دایره رو بایستی خالی بکنیم. پس من این مساحت نت رو بایستی بگذارم. این مساحت چقدر میشه؟ میشه عرض پلیت که هست آ، مقدارش رو داریم 2 اینچ، 2 با رنگ مشکی بنویسم، 2 منهای با قطر سوراخ. قطر سوراخ رو داریم 3/4 اینچ، 2 منهای 3/4 میشه 75 صدم، ضرب در ضخامت پلیت که 1/4 اینچ هست، پس ضرب در 25 صدم و میتونیم تنش رو اینجا محاسبه کنیم. میشه 2500 تقسیم بر 1/25 صدم، 2 منهای 75 صدم میشه 1/25 ضرب در 25 صدم. این مقدار میشه 8 کا اس آی یا 8000 پی اس آی منتهاش تنش. حالا ضریب اطمینان رو حساب کنیم. ضریب اطمینان میشه تنشی که این ورق میتونه تحمل کنه. تنش تحملی ورق رو داده 36000 پی اس آی. پس ضریب اطمینان میشه تنش نهایی که هست 36000 یا 36 تقسیم بر تنش که داره بهش وارد میشه تقسیم بر 8. مقدارش میشه 36 تقسیم بر 8 میشه 4.5. خب پس یعنی ورق با ضریب اطمینان 4.5 داره کار میکنه. پس من اینجا خلاصش رو مینویسم N برابر با 4.5 برای ورق. خب حالا برای سطح بریده شده یا سطح در اصل سطحی که تحت تنش برشی قرار میگیره بین ورق و بتون، اون هم بایستی ما تجزیه تحلیل بکنیم. اونجا تنش برشی هست، مینویسم تau برابر با نیرو به سطح مقطع. خب نیرو که همون 2500 هست، 2500 مساحتی که داره بریده میشه کدوم مساحت هست؟ من باید مساحت این ورق رو حساب کنم. مساحت این ورق همچنین مساحت جانبیش رو هم بایستی حساب کنیم دیگه. کل مساحت جانبی ورق رو بایستی حساب کنیم. خب برای این منظور من میام این محیط ورق رو اینجا حساب میکنم و ضرب در این طول میکنم. اینجوری مساحت جانبی ورق که روی ورق و زیر ورق هست و همچنین مساحت کناری ورق و مساحت پشتی رو میتونم حساب کنم. پس مساحت جانبی این ورق میشه این محیط این ورق در اینجا. محیط ورق میشه 2 ضرب در آی به اضافه تی. آ رو داریم 2 اینچ، تی رو داریم 25 صدم اینچ ضرب در 2. این میشه محیط این ورق ضرب در این طولش هم که بی هست. بی مقدارش چقدره؟ مقدارش 6 اینچ ضرب در بی. یعنی عملا من اومدم این ورق رو اگر
به شکل 3 بعدی بکشمش، این ورق رو، اون مساحتی که داخل بتون هست این مساحت رو بایستی حساب کنم. ببین این مساحت اینجا، مساحت اینجا و زیر و رو. برای اینکه مساحت حساب کنم من اومدم این محیط رو پیدا کردم، محیطی که اینجا هست، محیط این مستطیل اینجا رو پیدا کردم و بعد ضرب در بعدش کردم، ضرب در طول ورق کردم. خب مقدار این تنش رو حساب کنیم، میشه 2500 تقسیم بر 2.25 ضرب در 2 ضرب در 6 میشه مقدارش 92.6. خب این تنشی هست که تنش برشی هست که روی بین ورق و بتون ایجاد میشه. تنش مجاز این قسمت رو داده 300 PSI. پس ضریب اطمینانمون میشه 300 تقسیم بر 92.6. 300 تقسیم بر 92.6 میشه 3.24. پس من یک ضریب اطمینان 3.24 برای برش دارم، برش بین ورق و بتون، و یک ضریب اطمینان 4.5 برای ورق دارم. خب ضریب اطمینان کوچکتر میشه جواب مسئله. کوچکترین ضریب اطمینان کل سیستم خواهد بود. پس ضریب اطمینان یا جواب مسئله میشه 3.2.